به نظرم روح جامعه امونه که این اتفاق رو برای ما به وجود یک لحظاتی هست برای خلق اثر. شما خب به هر حال سواد این کار دارید، بلدیت و دانستگی این کار در شماست، میشه مثل یک حرفه انجامش داد. اول بیاید یه چیز رو با هم صحبت کنیم. واقعا اگر مثل یک حرفه انجام بشه این کار در من مخاطب شما چقدر تأثیر میذاره وقتی که شغل و نتیجه نهایی کار در واقع نتیجه نهایی کاری است که صرفا کار است؟ بحث حرفه‌ای بودن رو کردید. حرفه‌ای بودن خب شامل یه سری دانش‌ها و تکنیک‌هاست که شما اینا رو به کار می‌برید که بتونید اون حسی که دارید رو انتقال بدید. مهمترین چیز برای انتقال حس اینه که اون لحظه فکر کنید که هیچ سوادی ندارید و اصلا فکر کنید که من خودم این کار رو میکنم. یعنی اصلا به روابط منطقی کارم، اصلا به اصول تکنیکی و قواعدی که در هر کاری هست، که در موسیقی بسیار قواعد موسیقی زیادن تو شعبه های و سبک های مختلف موسیقی، کاملا خودم رو دور میکنم، به جز وقتی که کار به سامان رسیده، شکل گرفته و میدونم میخوام چیکار بکنم، و بعد اون موقع شروع میکنم روابط منطقی کار رو حل کردن. خب اون وقتی که در واقع هنوز شکل نگرفته، خودتون رو به چی میسپارید؟ به دلتون، به حستون، به چی میسپارید؟ به دلم و حسم. دل و حس تقریبا یک چیزه و همیشه هم اولین چیزی که به ذهنم میرسه درست‌ترین چیز بوده. هر وقت شک کردم باز اتفاقات بد افتاده و هی مجبور شدم بازنگری بکنم، ولی وقتی شک نکردم خیلی عکس العمل و فیدبک خوبی گرفتم از این و دیدم که شنونده های من هم خیلی بیشتر دوست دارن تا کاری که هی تراشیدمش، هی ور رفتم باهاش، هی ایراد گرفتم، گفتم حالا نکنه یا شک کردم. خیلی باید خب این دل باید بازتابنده چی باشه که اثر خوب بشه؟ ایده کاملا بازتابنده منش و روش زندگی ماست. یعنی مطمئنا اگر ما زیاد دروغ بگیم، حق دیگران رو بخوریم، حقوق دیگران رو پایمال کنیم، کسی رو از خودمون برنجونیم، همه اینها، همه چیزی که شامل اخلاقیاته، بله، یا حتی پس و پشت داشته باشیم، آدمای ریاکاری باشیم، تو خانوادهمون با جمع خانوادهمون یه جوریم، با دوستامون یه جوریم، تو محیط کارمون یه جوریم، و این تفاوت‌هایی که برای خودمون به وجود میاریم دیوارهایی میشه و سد خروجی ما میشه برای اینکه من از خودم بخوام چیزی رو به شما انتقال بدم. بذارید به زبان سادهش کنم، با هم راجع به همین قضیه بریم جلو. یعنی این که گفته میشه آقا اثر و مؤثر رو بیا از هم منفک کن، بله، و این که در این خلق اثر هنری الزامی نداره که اون فرد حسش رو، جانش رو و بوده های خودش رو وارد بوم نقاشی یا کار موسیقی و و و بکنه و اینها کاملا از هم جداست، حرف باطلیه؟ بله، به نظر من باطله. یعنی در جان شما اگر چیزی تهنشین کرد و تأثیر گذاشت، در اثر موسیقایی شما هم تأثیر خواهد گذاشت. بله. شما دیدید مثلا یک افرادی رو به کارشون و خروجیشون میشناسید، به اثرشون میشناسید. وقتی به اثر میشناسید لذت میبرید، واقعا لذت میبرید، مثلا میگیم چه کار درخشانی. ولی بوده که شما مثلا اتفاق افتاده که اون آدم رو، خالق اثر رو شناختید، روحیاتش و چقدر تو ذوقتون خورده و دیدید که چرا اینجوریه، پس چه تضادی بین این درون و بیرون هست. خب من اصولا اعتقاد دارم که نباید، و تمام تلاشم برای اینه که نقطه ضعف خیلی دارم، مثل همه آدم ها خاکستری هستم، ولی سعی میکنم که بتونم هرچه بی غل و غشتر و بی ریاتر باشم،
همون جوری که همیشه هستم باشم، بدون ناخالصی. باز بذارید ساده ترش کنیم، یعنی این که ما تو اثر موسیقیمون اگه دروغ بگیم لو میره، بدون شک. اگر که اخم کنیم اخم پیداست. بله. اگه بلد نباشیم به جهان لبخند بزنیم. بله. اثرمون لبخند نمیم. آره همینجوره. بله. مثل کسی میمونه که اصلا به راه عرفان نیست ولی موسیقیش موسیقی عرفانیه. اصلا نمیشه، من که دستش روه. آره اصلا نمیشه فهمید، نمیتونی بفهمی که یعنی چی. بعد میفهمی که تصنعیه و میفهمی که چون راحت شما میتونید، شاید بعضی وقتا من برای بعضی از کارها این کار میکنم، مثلا مجبور میشم چون دارم موسیقی فیلم کار میکنم و موسیقی فیلم لازم داره که من چرخش هایی رو داشته باشم، یه دفعه توی یه صحنه اصلا من موسیقی، مثلا موسیقی راک میشه ولی من درون من نیست، ولی چون به خاطر اون لحظه است و اون اتفاق خاص تصویریه این تغییر رو میکنم. ولی هیچ وقت موسیقی که خودم بخوام بشنومش یا تو ذهنم باشه یا ریتم زندگی من باشه اون موسیقی یا بسازینش. بسازینش باز نه اون معنی که حرفتونه، به معنی همون چیزی که از جانتون تراوش میکن. جدای از بحث سواد و جدای از بحث حس و دل شما، آیا فاکتور دیگه هم در ساخت اثر موسیقایی دخیله؟ بذارید روشنش کنم. آیا آن خاصی، لحظه های خاصی، اتفاقهای شگفت کوچکی وجود داره واقعی و دخیل داره؟ همش یه جرقه است. راجبه همش یک جرقه است برای من که یعنی بلد نیستم بگیم. همش در یک لحظه اتفاق میگه، همه آنیه که میگید. بعده که داریم ما اتفاقات به قول هم روابط منطقی کار رو حل میکنیم. این راست شعار نیست؟ نه. همینه یعنی؟ میخوام مشخص ترش کنم، آیا این که راجع به لحظات الهام در ساخت اثر هنری صحبت میشه همش شگفتیه که واقعا حادث میشه؟ آره. ببینید دفعتا یک اتفاقی میفته که اون اتفاق دفعتا به مرور زمان تکامل پیدا میکنه، ولی دفعتنه دفعتنه و بعد شما نسبت به قابلیتتون، نسبت به توانمندیتون، نسبت به تکنیکتون، نسبت به دانشتون، اون لحظه ای رو که تونستید درکش بکنید رو توی زمان بلند، ممکنه یک خطه ای باشه که دفعتن یک اتفاقی افتاد ولی 9 ماه طول کشیده که این، یا 1 سال طول کشیده که این کار خروجی پیدا کنه، ولی اتفاقه بدون شک دفعتنه. برای من اینجوریه، نمیدونم، شاید برای بعضی دوستان اینجوری باشه. موسیقی به کدوم سمت میل داره؟ منظورم اینه که سر در خیال میکنه، رو به آسمان میره، در زمین میگرده، سمت سوش کدوم؟ آخه این موسیقی که میگید، موسیقی خیلی تعریف کلی داره در دنیا. به طور کلی موسیقی به سمت پاپیولاریتی میره. نه مثلا. نه من از آقای آریا عظیمی نژاد دارم میپرسم. موسیقی در شما درون من موسیقی باید موسیقی یک چیزی باشه که هنر کلن باید اینجوری باشه. من هنر رو و موسیقی رو برای خودم یک راهی میبینم برای اینکه بتونم خودم رو تکمیل کنم. یعنی احساس میکنم اگه این کار رو نکنم نتونم خود بهتری بسازیم. این اگر از موسیقی نتونم استفاده رو بکنم که این نقاط ضعفم رو برطرف بکنم، به نظرم این همه سال کار رو عوض کردم و خواهم کرد به نظرم. و نمیدونم، شاید خیلی تفاوت اندیشه هست، شاید آدم های دیگه اینجوری فکر نمی کنن، ولی من به نظرم رسالتی که من دارم اینه که از این راهی که خدا بر جلوی پای من گذاشته، که خیلی هم شاید اتفاقات باعث شده که من وارد این راه بشم، یه بسترهایی بوده ولی اتفاقات باعث شده، از این اگر نتونم درست استفاده کنم قافله رو باختم، یعنی واقعا راه گم کردم.